به اسمت قسم تو قلبم حرم داری، دوست دارم و میدونم دوستم داری. به همه میگم که مادرمی، آبروی روز محشرمی. به علی قسم که فاطمه جان اولین مدافع هست، اولین مدافع هست. ای که روشنی قلب منی، سرنوشتم و رقم میزنی. با دعای مادرانه تو من شدم حسینی و حسنی، من شدم حسینی و حسنی.